دنیا پر از اسم‌هایی است که تاریخ را عوض کردند، اما برخی از این نام‌ها آنقدر بی صدا و قدرتمندند که شاید حتی ندانیم پشت امنیت گوگل، پشت بزرگترین مرکز استارتاپی جهان و پشت فناوری بلوتوث یک زن ایرانی ایستاده است. وقتی از زنانی حرف میزنیم که دنیا را تغییر داده اند، لازم نیست به گذشته‌های دور نگاه کنیم. همین امروز، همین حالا، زنانی هستند که بی صدا اما قدرتمند مسیر تکنولوژی جهان را تغییر میدهند. زنانی که از دل مهاجرت، سختی و مرزهای نابرابر عبور کردند و ثابت کردند هیچ چیزی نمیتواند جلوی اراده را بگیرد. امروز 3 زن ایرانی تبار را میشناسیم که در سکوت آینده جهان را ساختند. پریسا تبریز، رکسانا وزرا و ماریا خورسند. از پریسا شروع کنیم. دختری که در شیکاگو بزرگ شد. پدری ایرانی، مادری آمریکایی لهستانی. نه نابغه کامپیوتر بود، نه از همان کودکی دنبال تکنولوژی. مسیرش از یک اتفاق ساده شروع شد. سایتش هک شد. همین یک ضربه کافی بود تا وارد دنیایی شود که بعدها برای او معنی زندگی پیدا کرد. وارد گروه امنیت سایبری دانشگاه شد. یاد گرفت امنیت یعنی جنگ دائمی بین ساختن و تخریب و درست همانجا جرقه‌ای در او روشن شد. پریسا بعد از دانشگاه وارد گوگل شد. جایی که دیگر فقط یک مهندس نبود. تبدیل شد به یکی از رهبران امنیت سایبری جهان. کسی که امنیت میلیاردها کاربر کروم را تضمین می‌کرد. همانجا بود که لقب معروفش را انتخاب کرد. Security Princess، شاهزاده امنیت. لقبی که طنز داشت، اما پیامی سنگین پشتش بود. اینکه حتی در مردانه‌ترین محیط‌ها هم می‌توانی با قدرت بایستی و قواعد را تغییر بدهی. و حالا برویم سراغ رکسانا وزرا. او از مسیر کاملا متفاوتی به موفقیت رسید. در پالوآلتوی آمریکا متولد شد. خانواده‌ای مهاجر، دور از رفاه. رشته‌اش ادبیات فرانسه. هیچ نسبتی با استارتاپ و تکنولوژی نداشت. اما زندگی برای کسانی که شجاعت دارند همیشه یک در پنهان باز می کند. رکسانا به اروپا رفت، در ساینس پو و LSE درس خواند. وارد فضای استارتاپ شد. در نشریه تک کرانچ نوشت و با صدها کارآفرین گفتگو کرد. کم کم فهمید زندگی واقعی پشت رویاهای استارتاپی چیست، تا اینکه در نهایت تبدیل شد به مدیر بزرگترین مرکز رشد استارتاپی جهان، استیشن F، جایی که هزاران ایده، میلیون‌ها رؤیا و صدها شرکت آینده ساز از دل آن بیرون می‌آیند. رکسانا ثابت کرد موفقیت از رشته تحصیلی شروع نمی شود. از تصمیم شروع می شود. از اینکه بگویی می خواهم راه خودم را بسازم. و اما ماریا خورسند، زنی آرام اما از درون قدرتمند. متولد شهر ساری، نوجوانیش را در آمریکا و جوانیش را در سوئد گذراند. بلوغ در قلب بزرگترین صنایع جهان، در دوره‌ای که تکنولوژی تقریباً تماماً در اختیار مردان بود، او مسیر خودش را ساخت و به مدیریت ارشد شرکت‌هایی مثل اریکسون رسید، جایی که بزرگترین نقش حرفه‌ای‌اش شکل گرفت. نقش کلیدی در پایه‌گذاری فناوری بلوتوث، فناوری کوچکی که امروزه در جیب، گوشی، ماشین، خانه و حتی ابزارهای پزشکی ما حضور دارد. رسانه‌ها او را مادر آف بلوتوث نامیدند، لقبی که نشان می‌دهد چقدر نقش او در شکل دادن به ارتباطات بیسیم دنیا حیاتی بود. سه زن، سه مسیر، سه جهان متفاوت، اما یک پیام مشترک. هیچ کس از نقطه قدرت شروع نمی کند. قدرت واقعی ساخته می شود. با تلاش، با شکست، با دوباره برخاستن. پریسا با کنجکاوی امنیت جهان را ساخت. رکسانا با جسارت آینده استارتاپ ها را.
ماریا با دانش زبان ارتباطات بیسیم را هر سه ثابت کردند. مهم نیست از کجا شروع می‌کنی. مهم این است که کجا می‌خواهی بایستی و مهمتر از آن چقدر حاضر هستی برایش بجنگی. اگر تو هم به سرگذشت زنان موفق و بزرگ دنیا علاقه‌مندی، کانال من رو سابسکرایب کن تا بتونی بقیه ویدیوهای ما رو هم دنبال کنی.